تو این ویدیو با ما همراه باشید. قراره که چند تا عبارت و اصطلاح انگلیسی در مورد حمل و نقل عمومی یا اصطلاحاً public transportation با هم یاد بگیریم. How's it going lads? I'm میلاد and this is ElevenTwelve channel. بچه‌ها سلام، حالتون چطوره؟ من میلادم و اینجا کانال ElevenTwelve هست. امروز بخش دوم از درس 8 کتاب رو با هم همراه هستیم. خب بخوایم که کرایه تاکسی یا اتوبوس رو بدیم، از این عبارت استفاده میکنیم. Pay for a taxi or pay for a bus. Pay for a taxi or a bus. یعنی کرایه دادن، کرایه تاکسی یا اتوبوس. You can pay for the taxi in cash. You can pay for the taxi in cash. میتونی کرایه تاکسی رو با پول نقد پرداخت کنی. It's usual to pay for the bus at the end of the journey. It's usual to pay for the bus at the end of the journey. معمولاً کرایه اتوبوس رو تو آخر مسیر میدن یا پرداخت میکنن. خب بخوایم بگیم که به مقصدمون رسیدیم، از چند تا عبارت میتونیم استفاده بکنیم. Get to, get into, arrive in. Get to, get into, get into, arrive in. هر سه تاشون به معنی اینه که به مقصدمون رسیدیم. The train gets to Tehran at 11:30. The train gets to Tehran at 11:30. قطار ساعت 11:30 به تهران میرسه. The train arrives in Tokyo in 2 hours. The train arrives in Tokyo in 2 hours. قطار 2 ساعت بعد به توکیو میرسه. The flight gets into Tabriz shortly. The flight gets into Tabriz shortly. چیزی نمونده که پروازمون به تبریز برسه. خب یه عبارت دیگه هم میتونیم استفاده بکنیم که مخصوص پروازها هست، یعنی اون پروازمون برسه به مقصد. The flight lands in Turin in 1 hour. The flight lands in Turin in 1 hour. پروازمون 1 ساعت دیگه به تورین میرسه یا 1 ساعت دیگه توی تورین میشینه. خب حتما فیلم جکی جان که ساعت شلوغی هست رو دیدید. ساعت شلوغی رو توی انگلیسی بهش میگن rush hour. Rush hour. It's cheaper to travel outside the rush hour. It's cheaper to travel outside the rush hour. اگه خارج از ساعت شلوغی سفر بکنی یا به جایی بری، برات ارزونتر تموم میشه. خب دقیقاً متضاد rush hour رو بهش میگن off peak. Off peak. یعنی موقعی که شلوغ نیست یا موقع خلوتی. مثلا میخواد برید شمال یا یه خونه اجاره بکنید، ببینید که اگه توی شلوغی نرید، مثلا تو ایام آخر هفته نرید، براتون ارزونتر تموم میشه. اینو بهش میگن off peak. If you travel off peak to Rasht, it's much cheaper to rent a house. If you travel off peak to Rasht, it's much cheaper to rent a house. اگه موقعی که میرید رشت خیلی شلوغ نباشه یا به اصطلاحاً off peak باشه، خیلی ارزونتر میتونید که یه خونه رو اجاره بکنید. خب یه عبارت دیگه که داریم برای کرایه دادن یا اون پول بلیط رو پرداخت کردن میتونه pay the fare باشه. pay the fare. مثالش رو با هم ببینیم. Everybody who wants to travel by train has to pay the fare. هر کسی که میخواد با قطار سفر بکنه باید پول بلیط رو بده. خب چند تا عبارت بعدی کلا در مورد این هستن که بخوایم سوار قطار بشیم. از این 3 عبارت میتونیم استفاده بکنیم. Join the train, get on a train, board the train. Join the train, get on the train and board the train. هر سه تاش به معنی اینه که سوار قطار بشیم. He joined the train at Shiraz. He joined the train at Shiraz. اون توی شیراز سوار قطار شد. I got on the train at the last station. I got on the train at the last station. توی آخرین ایستگاه سوار قطار شدم. The soldiers must board the train at once. The soldiers must board the train at once. سربازا باید فوراً سوار قطار بشن. At once هم معنی right away میتونه باشه. At once یعنی بلافاصله، فوراً. خب بچه‌ها بخوایم بگیم که تاکسی بگیریم، این تاکسی گرفتن توی انگلیسی از چند تا معادل میتونیم استفاده بکنیم. Take a taxi, get into a taxi or get a taxi. Take a taxi, get into a taxi or get a taxi. هر سه تاش به معنی تاکسی گرفتن هست. I came out of the university and took a taxi. I came out of the university and took a taxi. از دانشگاه بیرون اومدم و یه تاکسی گرفتم. She didn't need to take a taxi. She could have walked. She didn't need to
take a taxi. She could have walked. لازم نبود که تاکسی بگیره چون میتونست اون مسیر رو پیاده بره. I would rather get into a taxi than walk. I would rather get into a taxi than walk. ترجیح میدم که تاکسی بگیرم تا اینکه پیاده برم مسیر رو. خب چند تا عبارت بعدی کلا در مورد اتوبوس سوار شدن هست. از 4 تا عبارت میتونیم استفاده بکنیم. Take the bus, catch the bus, get the bus, take the bus, catch the bus or get the bus. یه هممعنی دیگه هم که داره که همتون میدونید go by bus. I go to school by bus. اینو دیگه همه میدونن. I usually take the bus to work. I usually take the bus to work. معمولاً با اتوبوس میرم سر کار. If I could catch or get the bus, I could have make it to work. I could have make it. این جمله ساختار شرطی نوع دوم بود و توی بخش گرامر حتما این ساختار رو با هم میخونیم. He prefers to go to work by bus. He prefers to go to work by bus. ترجیح میده که با اتوبوس بره سر کار. On the ship or aboard the ship. On the ship or aboard the ship. به معنی اینه که توی کشتی باشیم یا اصطلاحاً میگن که روی عرشه کشتی باشیم. از این عبارت میتونیم استفاده بکنیم. We had a meal on or aboard the ship. We had a meal on or aboard the ship. ما وقتی که روی کشتی بودیم غذا خوردیم. خب آخرین کالوکیشن از درس 8 rough sea هست. rough sea متضادش هم میتونه calm sea or flat sea باشه. calm sea or flat sea به معنی دریای آروم یا دریایی که مواج نیست. rough sea پس به معنی دریای متلاطم یا دریایی که مواج هست. The weather is stormy and the sea is rough. The weather is stormy and the sea is rough. هوا طوفانیه و دریا هم مواج یا متلاطمه. They were now in bright sunshine and flat or calm seas. هوا خیلی آفتابی بود و دریا هم آروم بود. خب بچه‌ها رسیدیم به آخر این ویدیو، بخش دوم از درس 8 کتاب. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو. ما رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو حتما لایک بکنید و زنگوله رو هم فعال بکنید. یادتون نره که بعد این ویدیو حتما تمرینای درسم حل بکنید که مرور بشه عبارت‌ها براتون. So this is it. I'm Milad and this is ElevenTwelve channel. Learn English today.